رفتم در زدم. دختری جواب داد. گفتم یک لحظه تشریف بیارید بیرون. اونم اومد جلوی در. گفتم اینجا خونه سامانه؟ اونم گفت نه، ما سامان نداریم. من فقط نگاش میکردم تا اینکه جرقه‌ای به کلم زد که ای کاش اینطور نمیشد. سلام دوستان، به کانال داستان‌های کوچه خوش اومدید. این یک روایت واقعی از زندگی پرماجرای سمیه هست. ازتون دعوت میکنم سرگذشت واقعی سمیه رو با هم بشنویم. لطفاً قبل از شنیدن این داستان کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید. داستان از روزی شروع شد که ما رفتیم مهمونی خونه خالم. من تنها 13 سالم بود. اونجا وقتی پسر همسایه خونه خالم رو دیدم دلم هوری ریخت. یک دل نه 100 دل عاشقش شدم. اولین دفعه بود چنین حسی داشتم. ولی الان فکر میکنم کاش اصلاً چنین روزی اونجا نمی رفتم. ولی افسوس تنها حسرتش برام مونده. اما با غم و حسرت که چیزی درست نمیشه. اون روز که سامان پسر همسایه خونه خالم رو دیدم انگار اون مال من بود. خدا اونو برای من آفریده. من سامان رو نگاه میکردم و اونم منو نگاه میکرد. بعد از اینکه رفتم داخل خونه و با مادر و برادر کوچیکم نشستیم، بعد نیم ساعت به بهونه بازی کردن با لیلا دختر خالم اومدیم بیرون تو کوچه بازی کنیم. لیلا هم روحش خبردار نبود. نمیدونست من برای چی میرم بیرون. داخل کوچه سامان رو دیدم که انگار دنیا رو بهم دادن. به هم نگاه میکردیم. من نمیدونستم چی بگم. اونم فقط منو نگاه میکرد. خدا رو شکر میکردم که نگاه میکنه. رفتیم داخل خونه. آخه مامانم صدا میزد. اون روز فقط نگاهمون درگیر به هم بود. نزدیک غروب بود که برگشتیم خونه خودمون. ولی تو دل آرزو داشتم کاش خونه نمیرفتیم. اون شبا تا نزدیکای صبح نخوابیدم. فقط داشتم خیال بافی و زندگی برای خودم و سامانو میساختم که خوابم برد. صبح از خواب بیدار شدم و راهی مدرسه شدم. فکرم فقط شده بود سامان. آخه چون اولین بارم بود چنین حسی داشتم. این حس رو نمیتونستم کنترل کنم. چند روز گذشت. منم هر روز بهونه خونه خالم رو میگرفتم. اما مامانم زیاد گوش نمیداد. گذشت تا به 1 ماه رسید. روزی از مدرسه برمیگشتم خونه که سر راه سامان رو با 2 تا از دوستاش دیدم که انگار دنیا رو بهم دادن. اونم منو دید خنده‌ای رو لبش گرفت که داشتم برای اون خندش از روی سادگی و هوس و بچگی میمردم. منم نگام به اون بود. با یکی از دوستام راهی خونه بودیم. سامان و دوستاش هم پشت سرمون می اومدن. میخواست آدرس خونمون رو بلد باشه. منم هر 20 متر نگاهی به عقب میکردم تا بفهمه که منم میخوام بیاد. اون روزو خونه رسیدیم. خونه که چی؟ زندان بود برام. میخواستم همیشه با سامان باشم. اما نمیدونستم همون سامان عشق و همه کسم میشه. روزها گذشت. من و سامان فقط به هم نگاه میکردیم. هیچ کدوم جرأت حرف زدن نداشتیم. تا اینکه روزی راهی مدرسه شدم. وقتی رفتم سر راه سامانو دیدم. احساس میکردم تمام زندگیم دست اون بود. تا دیدمش هول شدم. از شادی دست و پام میلرزید. سامان اومد جلو. سلام کرد. منم جوابشو دادم. سامان کاغذی داد دستم و با شرم سرشو انداخت پایین و دور شد. منم از تپش قلبم داشتم میمردم. از خوشحالی نامه رو گذاشتم جیبم و راهمو گرفتم و رفتم تا به یک جای خلوت که ایستگاه اتوبوس بود رسیدم. نشستم و با خیال راحت نامه رو خوندم که توش تموم حرفای دلم رو نوشته بود. نامه رو 2 بار خوندم از خوشحالی. تو پوست خودم نمی گنجیدم. انگار همه دنیام شده بود سامان. رسیدم مدرسه. درسم تموم شد و راهی خونه شدم. به خونه که رسیدم فوراً رفتم اتاقم. نامه رو باز کردم. چند بار دیگه خوندم. چند بار نامه رو بوسیدم. نشستم و جواب نامه رو نوشتم. یک جا هم قایمش کردم. تا صبح اون شب خوب یادمه. اصلا آروم و قرار نداشتم. در حسرت صبح بودم که کم کم خوابم برد. روزش از خواب بیدار شدم و بدون صبحانه راهی مدرسه شدم که مبادا سامان بیاد و من نباشم. خیلی زود رسیدم همون سر قرار که سامان منتظر بود. منم نگاهی به اطراف کردم و رفتم جلو سلام کردم. نامه رو دادم دستش و خیلی زود رفتم به سمت مدرسه. چند روزی گذشت. با جواب نامه من سامان غیب شد. برام جای تعجب بود.
آخه من تو نامه نوشته بودم دوستت دارم، ولی چرا غیب شد؟ تا اینکه صبح روز بعدش سامانو دیدم. سلامی کرد و گفت تو خونه مشکلی داشتیم، به خاطر این خبری ازم نبود. منم سری تکون دادم و گفتم مشکلی نیست، پیش میاد. از اون روز به بعد رسما من و سامان دوست شدیم. کم کم قرارها، نامه‌ها، زنگ‌ها رد و بدل میشد تا به 2 سال کشید. من شدم 15 ساله، سامان هم شد 19 ساله. راهی خدمت سربازی شد و منو تنها گذاشت، تنها. اون اوایل رفتنش حتی 2 روز پشت سر هم غذا هم نمیخوردم. حتی مامانم بو برده بود که من بیقرارم، ولی احتیاط میکردم. خودمو به مریضی میزدم تا بخوابم و چشم از این دنیای بی سامان بسته باشم. تا اون روز تلفن خونمون زنگ زد. گوشیو برداشتم. سامان بود، عزیزترین عزیزی که داشتم. سامان گفت که خدمتم و تقسیم شدیم. به امید خدا فردا برمیگردم شهرستان برای مرخصی. منم داشتم از اومدن سامان از خوشحالی دق میکردم. بلند شدم و دستی به سر و روم کشیدم که فردا قرار سامان بیاد. صبح روز بعد تو راه مدرسه بودم که سامانو دیدم. به همدیگه سلام کردیم. سامان گفت امروز مدرسه نرو، کمی با هم بگردیم. منم از خدام بود. اون روز از مدرسه بدون اجازه غیبت کردم و تا ظهر با هم بودیم. وقتی برگشتم خونه انگار به زندان میرم. آخه باید از سامان دور میشدم. سامان که چی؟ مثل بت همدیگر رو میپرستیدیم. اونقدر شیفته هم بودیم که نگو. چند روز گذشت. قرارهای من و سامان ادامه داشت تا سامان برگشت سربازی و منم اون روز راهی مدرسه شدم. با 1000 دروغ و کلک غیبت 1 هفته ایمو درست کردم و رفتم سر کلاس. ولی در کل درسم، خواب و زندگیم شده بود سامان. خیلی دوستش داشتم. 2 سال سربازی سامان با 1000 دردسر و مشقت گذشت. من شدم 17 سال، سامانم 21 سال. اون آقایی شده بود برای خودش، منم خانومی زیبا و خوب. اون روزا رو یادمه. خواستگار زیاد داشتم، ولی خانواده‌ام مخالفت میکردن. منم خوشحال بودم که منو به هر کسی نمیدن. من مال سامانم و بس. قرارهای دورادور با سامان داشتیم. به هم قول ازدواج داده بودیم. منم رو قولش حساب کردم. چند ماهی گذشت. روزی مادر سامان سرزده اومد برای اجازه خواستگاری. دیگه داشتم سکته میکردم از خوشحالی. تو پوست خودم نمیگنجیدم. مامان با مادرش حرف زد و شماره‌شو گرفت و گفت که بهتون خبر میدم. شب که بابا اومد خونه، مامان موضوع رو بهش گفت و شرایط خانواده سامانو شرح داد. بابا گفت هنوز زوده برای ازدواج، ولی خب بگو بیان تا ببینم سمیه چی میگه. اختیار افتاد دست منو با یک بله گفتن کارم حل بود. روز بعد مامان زنگ زد به شماره مامان سامان. گوشیو برداشتن، گفتن اشتباست. مامان چند بار گرفت، بازم گفتن اشتباست. مامان اون روز همون شماره رو چند بار گرفت، اما میگفتن اشتباست. ما پسری به اسم سامان نداریم. دیگه داشتم سکته میکردم. دنیا دور سرم میچرخید. از عصبانیت آروم و قرار نداشتم. مامان گفت تو چرا عصبانی هستی؟ شاید مادرش شماره رو اشتباه داده. سواد کافی نداشت دیگه. منم فقط نگاش میکردم تا اینکه جرقه‌ای به کلم زد که ای کاش اینطور نمیشد. اون روز بلند شدم و راهی خونه خالم شدم. رسیدم خونه‌شون. نرفتم داخل. مستقیم در خونه سامانو زدم. آخه نمیدونم یادتون باشه یا نه، گفتم که سامان همسایه خالم اینا بودن. رفتم در زدم. دختری جواب داد. منم گفتم یک لحظه تشریف بیارید بیرون. اون دختر اومد جلوی در. گفتم اینجا خونه سامانه؟ گفت نه، ما سامان نداریم. گفتم حتما از اینجا رفتن. دختره گفت کی از اینجا رفته؟ گفتم خونه سامان. اونم با تمسخر گفت تا یادم باشه 27 ساله که اینجا خونه ماست. منم گفتم پس چطور سامانو نمیشناسی؟ اون هم قسم خورد که ما سامان نداریم. 2 تا برادر دارم. یکیشون محسنه، یکیشونم علیرضا. منم گفتم ببخشید اشتباه اومدم. از اونجا دور شدم و رفتم. ولی وسط راه پشیمون شدم. دوباره برگشتم و در زدم. این بار زنی جواب داد. بازم اونو کشوندم بیرون. گفتم سامان کو؟ خانم با تعجب گفت دختر ما اینجا سامان نداریم. واسه چی میخوای؟ منم به دروغ گفتم با هم همکلاسی هستیم.
اومدم واسه گرفتن جزوه و کتابام که بهش امانت داده بودم. اون خانم گفت ما همچین پسری نداریم. 2 تا داریم. یکیشون تازه از سربازی برگشته که درس نمیخونه. یکیشون هم کلاس 2 راهنمایی که درس میخونه. منم گفتم پس اون پسره که سربازه اسمش چیه؟ اونم گفت محسنه و اینکه تازه از سربازی اومده و درس نمیخونه. من گفتم اسمش محسنه؟ اون خانم گفت آره. داشتم شاخ در می آوردم. گفتم خانم اون سامانه نه محسن. خنده ای کرد و گفت من بچهای خودم رو نمیشناسم. اون لحظه انگار از 10 طبقه پرتم کردن. یک لحظه به کلم زد. عکسی که سامان بهم داده بود و از کیفم در آوردم. گفتم خانم نگاه کنید این پسر سامانه. اون خانم تا عکس رو دید خشکش زد. گفت این محسن دختر نه سامان. گفتم خانم مامانش کیه؟ اون خانم گفت منم دیگه. داشتم سکته می کردم. معلوم شد که بهم دروغ گفته بود. مثل مجسمه به زنه خیره شده بودم. 2 بار یا 3 بار صدام زد. منم جواب دادم. گفتم ببخشید. سرمو پایین انداختم و رفتم. هرچی صدام زد جواب ندادم تا به خونه رسیدم. معلوم شد کسی که 4 سال من صداش می کردم سامان اسمش محسن بود. به خونه رسیدم. خیلی گیج بودم. رفتم اتاقم و در رو بستم. 1 ساعت گریه کردم. انگار تمام اعضای خانواده‌مو از دست داده بودم. زمان گذشت. 2-3 روزی سپری شد که هر ثانیه‌اش برام از مرگ هم بدتر بود. تا اینکه روزی تلفن خونمون زنگ خورد. گوشی رو برداشتم. سامان بود. با خنده سلامی بهم کرد و گفت چرا رفتی در خونمون؟ با چه اجازه‌ای؟ منم گفتم تو چرا دروغ گفتی؟ اونم با کنایه گفت من دروغ نگفتم. با هم بودیم. قول دادم بیام خواستگاریت که اومدم. مامانم تو رو نپسندید. گفتم اون زنه که اومد مامانت نبود. من مادرتو دیدم. اونم انگار نه انگار. گفت خودم میدونم. اون زن با پول نقش مامانمو برام بازی کرد. من نه قصد ازدواج با تو رو داشتم نه هیچی. چون من قسم خورده دختر خالتم. نگو اون 4 سال مسخره دست سامان تقلبی و دختر خالم شده بودم. بعدشم با خنده گفت در هر صورت من شرط بسته بودم با لیلا که با تو باشم. اونم الان شرطو برده. دیگه مزاحمم نشو. منم گیج بودم. باورم نمیشد. 4 سال از بهترین روزهای زندگیمو صرف یک عشق مسخره شرط بندی تلف کردم. تو اون روزها ضربه سنگینی بهم وارد شد. دیگه همه چیز برام دروغ بود. همش سیاه و حیله و کلک بود. من روزگارمو باختم. برای یک نگاه، یک هوس زودگذر. خودم و آبرومو داده بودم دست یک پست عوضی که بهش فرمان میداد. حسرت خیلی چیزها رو دلم هست. اون قرارهای کثیف که من باهاش صادق بودم. اما اون با اون حرفاش منو خام خودش کرده بود. الانم واسه این سرگذشت خودمو میگم تا درس عبرتی برای دختران ساده دل یا پسران جوان امروزی باشه. اینو بدونن که با یک دوست دارم ساده گفتن یا تو عشقمی و زندگیم هستی برای انسان آینده نیست. همش پوچ و بیهوده است. ما با خیالات همدیگه بازی میکنیم. بعدن هم شنیدم از لیلا جدا شده. اونم مسخره دستش بود. ما فقط به خاطر هوس دروغ میگیم. میدونم الان هم که این داستان منو میشنوید شاید خیلی ها مسخرم کنن. ولی باور کنید هیچ کس تو این دنیا یک رو نیست. همه نقاب زدن. برای منفعت خودش، برای تخلیه احساسات زودگذرش. من که شکست خوردم. ولی شما مواظب باشید. شاید روزی شکل شکست شما فرق کنه. اما در هر صورت شکست همون داغون شدنه. فرقی نداره. الانم با وجود گذشت چند سال هنوز جای اون دروغا تو زندگیم دیده میشه. من که شکست خوردم. ولی شما رو قسم میدم مواظب خودتون باشید. دوستان خوبم خوشحال میشم که دیدگاه‌های زیباتون رو در مورد این داستان تو کامنت ها برام بنویسید. لطفاً قبل از رفتن به ویدئوی بعدی کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. متشکرم. خب عزیزان حالا با هم بریم سراغ داستان دوم که یک داستان جذاب و واقعیه. بشنویم و لذت ببریم. تحمل زندگی تو اون شرایط سخت مذهبی رو نداشتم. دلم میگرفت. از بس صدای گریه میشنیدم. همه سال عزاداری بود. با پدرم صحبت کردم. بابا گفت اگه امکان تحصیل تو خارج رو داشتی
اگه امکان مالی ما هم خوب بود، منم دلم میخواست تو به یک دانشگاه معتبر تو خارج بری. ولی این روزها چنین امکانی وجود نداره. من در پی راه حل به ذریحفقت پناه بردم که برای دخترها شوهر پولدار و مقیم خارج پیدا میکرد. البته $500 قبل و $1000 بعدم میگرفت. من $500 رو تهیه کردم و به ذریحفقت دادم. اون تو مدت 3 ماه منو با 5 تا مرد روبرو کرد که ظاهراً سیتیزن آمریکا بودن. ولی من از هیچ کدومشون خوشم نیومد. تا سرانجام با آقایی روبرو شدم که از من 22 سال بزرگتر بود، ولی مردی عاقل و فهمیده به نظر می اومد. از همسر سابقش یک پسر 12 ساله داشت. من رضایت دادم. بابا هم به ناچار رضایت داد و 3 ماه بعد من به عنوان همسر مهران به آمریکا اومدم. زندگی با مهران در سکوت بود. اون ترجیح میداد وقتی از سر کار برمیگرده شام و شرابشو بخوره و پای تلویزیون بشینه تا خوابش ببره. من این نوع زندگی رو دوست نداشتم. من دلم رستوران میخواست، دیسکو، رقص و شادی و سفر میخواست. ولی مهران به من میگفت زمان مرخصی 1 ماه میریم سفر. زمان مرخصی هم فرا رسید. ولی به دلیل سفر خواهرش از کانادا به آمریکا ما خونه نشین شدیم و فقط 1 بار به دیزنیلند رفتیم. من واقعا حوصله‌ام سر اومده بود، ولی چاره‌ای نداشتم تا گرین کارت گرفتم. خیالم راحت شد. به دنبال کار رفتم. یک شغل خوب تو فروشگاه پیدا کردم. همونجا منیجر فروشگاه عاشق من شد. من به اون فهموندم که شوهر دارم. گفتش طلاق بگیر. من خوشترین زندگی رو برات میسازم. من میگفتم با همین وضع راضی هستم. اما مارک دست بردار نبود. میگفت تو یک زن ارگانیک هستی. باید ارگانیک زندگی کنی. بعد به من از خونش عکسی نشون داد که وسط یک مزرعه بود. میگفت من تو این مزرعه میوه میکارم، پارتی میگیرم و اسب سواری میکنم. من که همیشه عاشق طبیعت بودم، با وسوسه‌های مارک عاقبت کارم با مهران به طلاق کشید و بلافاصله هم با مارک ازدواج کردم. مدتی تو آپارتمان اجاره‌ایش در وسط شهر بودم. بعد هم از من خواست برای کار در فروشگاه در همون مزرعه کار کنم. من هم قبول کردم. شب اول یک پارتی بزرگ داد. همه میخوردن و میرقصیدن. و بعد هم یک کارگر در اختیار من گذاشت که به کلی اون خونه رو نوسازی کردیم. من هم از وجودم مایه گذاشتم و اون خونه در مدت 3 ماه زیباتر از اون چه که تصور میرفت طراحی شد. بعد مهمانی‌های آخر هفته شروع شد. من احساس خوبی داشتم، اما به مرور اون زندگی برام کسل‌آور شد. چون بجز آخر هفته من درست مثل خونه مهران تو اون مزرعه زندانی بودم. به مارک گفتم ترجیح میدم که به سر کارم برگردم. مارک گفت که اون کار به درد تو نمیخوره. همه بچه‌های فروشگاه روی تو نظر دارن. من میخوام تو رو برای خودم حفظ کنم. آخر هفته ها هم مرتب پارتی داریم. من توضیح میدادم با این زندگی ساکت و بی حرکت دق میکنم. اتفاقاً همون روزها از بالای پله ها سقوط کردم و پای راستم شکست و همین منو به کلی خونه نشین کرد. با خودم گفتم وقتی کاملا بهبودی یافتم از خونه میزنم بیرون، حتی اگه به قیمت درگیری با مارک هم باشه. یک روز صبح که بیدار شدم پیامی از برادرم گرفتم که در ترکیه بیگناه به زندان افتاده بود و کمک میخواست. من فکر کردم کاری از دستم بر نمیاد. تلفن تو دستم خوش شده بود که مارک جلو اومد و پرسید چی شده؟ ماجرا رو برای مارک گفتم. مارک خیلی ناراحت شد و گفت خب جزئیاتو برام بگو. منم همه چیزو برای مارک توضیح دادم. مارک گفت که من میرم ترکیه ببینم چی میشه. به مارک گفتم منم بیام. اون گفت نه، خونه و زندگی همه چیز دست تو میسپارم. قول میدم که برای برادرت کاری انجام بدم. مارک رفت و منم دلواپس تو خونه موندم. چشم به تلفن داشتم تا اینکه 2 شب بعد زنگ زد و گفت یک وکیل گرفتم و پیگیر هستم. نگران نباش. از اینکه میدیدم مارک دلسوزانه مشکل برادرم نصیر رو دنبال میکنه خیلی خوشحال بودم و ماجرای دلخوری از وضع زندگیمو هم فراموش کردم. مارک تلفنی مرخصی بدون حقوق گرفت و دلسوزانه دنبال این ماجرا بود. پدر و مادرم از ایران زنگ میزدن و خیلی دعا میکردن. میگفتن نصیر تو یک هتل درگیر یک دعوا میشه که یکی از طرفین در حال کماست و نصیر رو به عنوان عامل اصلی دستگیر کردن.
من مرتباً به مارک زنگ می‌زدم و از اون تشکر می‌کردم و اون هم میگفت به خاطر تو همه کار می‌کنم. خدا رو شکر بعد از 2 هفته اون شخص تو بیمارستان به هوش اومد و با تلاش شبانه روزی مارک و کمک یک وکیل ثابت شد که برادرم بیگناهه و اونو آزاد کردن. من نمیدونم مارک با چه مدارک و حرف و سخن و دلیلی نصیر رو با خودش به آمریکا آورد. خوشبختانه دختر عمه مامانم که قبلا با نصیر نامزد بود اونو به سیاتل برد و 2 ماه بعد هم ترتیب ازدواج خودش رو داد. ما هم در اون حضور داشتیم. بعد از 2 ماه و نیم دوباره احساس تنهایی و خستگی می‌کردم. یک روز مارک هنگام نصب دریچه شومینه خونه از روی بام سقوط کرد و دچار خونریزی مغزی شد و اونو به بیمارستان بردیم. من خیلی ناراحت و آشفته بودم که دلیل این همه اتفاق برای چیه؟ چرا گریبان من و اطرافیانمو میگیره؟ مارک بعد از یک عمل جراحی به خونه اومد ولی پزشکان نظر دادن که اون تا 2 سال امکان راه رفتن عادی رو نداره و بیشتر باید استراحت کنه. منم شب و روز پرستارش بودم تا اینکه یک شب مارک خیلی جدی گفت من دارم آینده تو رو خراب میکنم. من دلم میخواد تو رو طلاق بدم تا تو راه خودتو بری و زندگی بدون دردسرهای منو ادامه بدی. من که کاملا جا خورده بودم گفتم من هیچ وقت تو رو رها نمیکنم. مارک گفت ولی چاره‌ای نداری. تو باید خودتو نجات بدی. من هم فریاد زدم و گفتم که بس دیگه ادامه نده. از 2-3 روز بعد بد اخلاقی‌ها و توهین‌های مارک شروع شد. من حس می‌کردم قصد فرار دادن منو داره. ولی من که خودمو مدیون اون می‌دیدم زیر بار نمی‌رفتم. اما اخیراً اتفاقات جدیدی هم اضافه شد. اون گاهی اوقات بشقابا رو پرت می‌کرد و علنا به من توهین می‌کرد. اما گاهی اوقات که نیمه شب‌ها بیدار می‌شدم، می‌دیدم منو تو تاریکی نگاه می‌کنه و اشک می‌ریزه. من همچنان مقاومت می‌کردم. واقعاً درموندم که چه کاری باید انجام بدم. من دلم راضی نمیشه که اونو تو این شرایط تنها بذارم. ضمن اینکه عمر من هم داره طی میشه. من هیچ لذتی از زندگی خودم نمیبرم. به نظر شما باید به آینده و سلامت مارک دل ببندم یا مسیر دیگه‌ای برای زندگیم پیدا کنم؟ دوستان قشنگم، اگر شما میخواستید این خانم راهنمایی کنید چه پیشنهادی برای این داشتید؟ لطفاً پیشنهادات قشنگتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو ببینید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید.